خدمت زیادی هم ندارم اونطور که آقای امیری گفتن، ولی وقتی تنبلی میذاری کنار، صبح زود از خواب بیدار میشی، همچین صحنه هایی رو میشه ببینی. طلوع بی‌نظیر رو امروز داریم. آقا احسان هم هنوز نیومدیم، پرنده رو داد بالا. دیروز از شیراز حرکت کردیم، اومدیم سمت یزد، بافق، بهاباد و شبم روستای آسفیج موندیم. الان هم حرکت کردیم، ساعت 4 حرکت کردیم، رسیدیم تقریبا 140-150 کیلومتری دیگه رستم هستیم. با این صحنه زیبا روبرو شدیم، طلوع زیبا، و تصویر ازش بگیریم از اینجا. احسان رو اول صبح ندیدید، خوب در حال تصویر برداری بود. خوبی آقا احسان؟ قربونت برم، صبح بخیر. سردت نیست؟ نه خوبه، کاپشن گرمیه. بعد از تصویر گرفتن از اون قسمت نمکی توی مسیرمون تازه رسیدیم دیگه رستم. یه آبگرم داره، الان داریم میریم سرچشمش رو ببینیم. یه همچین آب گرمی توی این ارتفاع، در حالا خیلی هم بالا نیستیم ولی باز نسبت به اونجا بالا هستیم. میاد بیرون و یه استخرم پایین گذاشتن برای شنا، برای آب درمانی اگر کسی میخواد بیاد. اون پایین هست، حالا نشون میدم بهتون. احسان دماسنج سرخوده، داغه واقعا. چقدر داغه؟ در حدی هست که 20 ثانیه داغ با 3 تا الف مثلا، در این حد داغ. تازه رسیدیم اول روستای نایبند بعد از 900 و تقریبا 50 کیلومتر از شیراز تا اینجا. مقصد اصلیمون هم همین روستا بود، روستای تقریبا شبیه روستای قلعه بالای سمنان، ولی سبک معماریش یه مقدار متفاوته و این درختای نخل و مزرعه هاشون و زمینای کشاورزی هم واقعا کنار هم یه چیز بی‌نظیری درست کرده. کمتر جایی تو ایران میشه همچین چیزی رو دادی، شاید نباشه با این سبک معماری کلا توی ایران. روستای نایبند در میانه راه طبس به کرمان در بخش شمال غربی دشت لوت بر بلندای صخره‌ای سنگی میان باغ‌های مرکبات و نخلستانی زیبا قرار گرفته. تابستان‌های گرم و سوزان و زمستان‌های معتدل از ویژگی‌های اقلیمی این منطقه است. این روستا از شهر بیرجند مرکز استان خراسان جنوبی 260 کیلومتر فاصله داره.
وجود کوهستان‌های اطراف نایبند باعث شکلگیری ریز اقلیمی کوهستانی در منطقه شده که روستا را از محیط خشک کویر جدا کرده. بلندترین این کوه‌ها نایبند نام داره که با ارتفاعی حدود 3000 متر دید بی‌نظیری رو به دشت‌های بی انتهای لوت فراهم ساخته. شکلگیری این روستا توی 3 دوره اتفاق افتاده. دوری قبل از اسلام بوده، توی دستکندها زندگی می‌کردن. بعد یواش یواش جمعیت بیشتر شده، خونه‌های تکی رو درست کردن و بعد از اون دیگه اومدن به سمت شمال و سرچشمه روستا که تعداد خونه‌ها دیگه زیاد شد و این شکلی که الان می‌بینید به وجود اومده. عجیب جاییه واقعا، خیلی قشنگه، خیلی. اصالت نام روستا و با توجه به سابقه سکونت زرتشتیان و برگزاری جشن سده و همینطور دستکندهای جنوب روستا، تاریخ طولانی استقرار در این سکونتگاه رو نشون میده. دلیل نامگذاری نایبند احتمال داره به خاطر وجود نوازندگان نی در این روستا بوده. قرارگیری روستا در میانه و گلوگاه راه کویری کاروان رو میتونه یکی دیگر از دلایل نامگذاری این روستا باشه. اغلب خانه‌ها در روستا مساحت اندکی دارند و جز تعداد محدودی فاقد حیاط مرکزی هستند. ساختار الگویی این خانه‌ها از نظم مشخصی تبعیت نمی‌کنه و به نظر میرسه که اتاق‌ها در طول دوره‌های مختلف در کنار هم ساخته شده. کوچه‌های کم عرض و پیچ در پیچ، ضخامت دیوارهای خشتی، بازشوهای حداقلی و وجود روزنه‌های مثلثی که کاربردی دفاعی داشته، علاوه بر افزایش ضریب امنیت بافت در برابر تهاجم راهزنان در گذشته‌های دور، در بهبود شرایط اقلیمی و زیستی منطقه و جلوگیری از نفوذ آفتاب سوزان کویر به عمق خانه‌ها مؤثر هست. با توجه به اینکه روستا در اقلیمی گرم و خشک قرار گرفته، فقط تعداد بسیار کمی از خانه‌ها دارای بادگیر و خیشخوان هستند. اومدیم بالا دست روستا. یه برج اینجا هست مربوط به دژی که اینجا بوده. چیز جالبش اون در سنگی که داشته، سنگ می اومده این طرف در بسته می شده. جالبه. بالا نداره، سقفش چوبیه. فکر کنم جدید بستنش. نه، از اینجا فکر کنم میرفتم بالا. روستا این قسمت بالاییه، این دستگندهای جنوبی این قسمت میشه.
گفتم مربوط به قبل از اسلام است و داخلش هم متاسفانه پر آشغاله. داخل سنگ کندن. بعضیاش الان به عنوان آغل گوسفندا ازشون استفاده میکنن. نایبند از 10 محله تشکیل شده که هر محله تحت تأثیر عوامل طبیعی، توپوگرافیک و اعتقادی ساکنان روستا نام گرفته. مثلا محله سرچشمه به دلیل مجاورت با چشمه یا محله اجنه‌ای به دلیل اعتقادات خرافی مردم مبنی بر وجود اجنه در این محله نامگذاری شدند. تنها اقامتگاهی هم که توی روستای نایبنده همین اقامتگاهی هست که الان ما داخلش هستیم، اقامتگاه نایبند اکولوژ. اگه توی گوگل مپ سرچ کنید میارتش. رای قشنگیه. مسیرم به خاطر این قسمتی که کندن برای لوله دیگه نتونستیم ما ماشین رو بیاریم، وگرنه تا در اقامتگاه هم ماشین میاد و این نمای زیبا رو میتونید ببینید. صبح روز دوم اومدیم توی باغ‌ها و زمینای کشاورزی نایبند. اینجا رو هم از نزدیک ببینیم. زمستون جیو میکردم و گندم و اینا. تابستون باید بریم زرت و ارزن سیاه و سرگم میکردیم. نایبند ما فقط اون درخت خرما داره و پرتقال و نارنج و نارنگی و لیمو. اینا چیز دیگه نداره. آب خوردنتون از کجا هست؟ آب خوردم از چشمه زردگام، چشمه بالا. دوده کشی کردن تو منبع میگن منبع میاد توده. سالش یادم نیست که چه سال رفتیم. میگن که سال که نه ماشی اصلا نایبند نمی آمد. و پیاده میرفت؟ پیاده میرفت. 2 دفعه رفت راوه، 2 دفعه تبس، 1 دفعه بیجان. برفتیم توره پشتی. یه چیزی هم آقای حسن خانی گفتن در مورد این شستشوی لباسا که خانمای روستا میان با آب چشمه میشورن، مواد شوینده هم استفاده میکنن. باعث شده خیلی از درختای اینجا خشک بشه. نمیدونم دارن چی کار میکنن، چرا همچین کاری انجام میدن. زمینا و باغای خودشونه، دارن با دست خودشون متاسفانه نابودش میکنن.
آمدیم تقریبا یه 2-3 کیلومتری بالاتر از روستای نایبند، روستای زردگاه. تقریبا معماریش شبیه همون نایبنده ولی خیلی کوچکتر از اونجاست. چشمه همون پایین داره، بسیار بسیار زیبا هست. دیگه همینجا 2 تا کنسرو لوبیا هم داشتیم، داریم گرم میکنیم که بخوریم. جاتون خالی. روستا نایبند هم از اینجا معلومه، یه گوشه ریزش از اینجا معلومه. چقدر اومدیم بالا. سرچشمه آب این بالا هست ولی دیگه توی کانال درست کردن، از اینجا میاد بیرون. اینجا هم چشمه آب گرمه، باز آب گرم و عالی داره. راحت میشه باش بری همون. دیگه کار روستا همینه، پس دیگه جاروی درست کنی، سبد درست کنی، دیگه چیکار کنیم تو روستا؟ خیلی هم خوبه. اینا هم برای دستایشه. نه این دسته کردم. خیلی هم قشنگ زیبا. یه شب 2 تا درست میکنیم دیگه. جایی هم میفرستیدی همینجا فقط نه اگه کسی بیاد همینجا بخره؟ نه همینجا میانه، نه میاد از دو یکی میاد میبره. کشک و غرقرو تو بله نامیرزین بله. موقعی که میسابه ما دیتو بردم چون که خراب نشه. قشنگه. خریدای امروزه اینا رو هم دیگه ازشون خریدیم که یه یادگاری از نایبند و زردگاه داشته باشیم. دیگه داریم از نایبند میریم، تصاویر رو گرفتیم. خیلی دلم میخواست اینجا هم مثل بقیه جایی که رفتم یه شخصی باشه که توضیح در مورد روستا بده، فرهنگشون، رسم و رسومشون، ولی نبود و همه توضیحات رو اون جایی که میدونستم خودم توضیحات رو دادم. داریم میریم الان سمت روستای اسفندیار، تقریبا 100 کیلومتر با اینجا فاصله داره، به سمت شمال نایبند میریم تقریبا. تازه رسیدیم روستای اسفندیار، هوا بی‌نظیره، بی‌نظیر. اقامتگاهی هم که گرفتیم، اقامتگاه سرای امیربیگ اینجا هست. بافت قدیم روستا اون بالا هست که حالا میریم میبینیم حتما. تا مسئول اقامتگاه بیان، چون تبس بودن نبودن توی روستا، اومدیم یه سر بافت قدیم، خیلی قشنگه. کلن اینجا هم زمینه کشاورزی پلکانیه، نور آفتاب هم اونجا خورده، خیلی قشنگ شده. روستا جدید هم که دیگه پایین دستش درست کردن. خب منظری که مشاهده میکنین این طرف بافت قدیم روستای اسفندیاره که
به مرور زمان اهالی از اینجا رفتن شهرک جدید و بر اثر باد و بارون خراب شده. علت این که مردم از اینجا رفتن هم اینه که سال 57 که طبس زلزله میشه، خب اینجا چون پشت کوه بوده و روی صخره سنگی بنا شده، اینجا خرابی به بار نیاورده، ولی خب بعضی خونه ها ترک میکنه و یه وحشتی تو مردم ایجاد میشه. بعدها که بنیاد مسکن و نهادها میان برای روستاهای اطراف طبس خونه میسازن، اهالی اسفندیار هم درخواست میکنن که برای اونها هم خونه ساخته بشه، چون اینجا همونجور که میبینید از نظر جا و مکان تراکم خیلی زیاد بوده، زمین برای توسعه روستا نداشتن و همینطور خونه ها رو که میبینید چند طبقه ساختن. کم کم دیگه بعد از اون که اون قسمت جدید ساخته میشه، مردم به مرور اینجا رها میکنن و میرن در شهرک جدید ساکن میشن. اینجا تقریبا تا سال 70 مردم ساکن بودن، به مرور تا سال 80 کم کم اینجا متروکه میشه و در اثر فرسایش به این وضعی که مشاهده میکنید در میاد. این اصطلاحاً که قطعه قطعه کردن میگن کرت بندی بهش، یعنی برای آبیاری بهتر، برای اینکه پلکانی هست مجبور بودن به قطعات کوچک تقسیمش بکنن و هر قطعه رو ما خید بهش میگیم که معادل مزرعه میشه یا کرت هم بهش میگن. کشمون به چه میگید؟ کشمون هم کل مجموعه رو میگیم کشمون، کلش یعنی به کشمون. فضای کشاورزی میگن کشمون تو خراسان جنوبی. اینجا در روستای اسفندیار ما محصولات مختلفی داریم. تو کشمون شاخص‌ترین محصولمون زعفرونه که فصل برداشتش تقریبا تو آبان و آذر هست. ذرت کاش میشه، محصولات جارزی مثل خیار کاش میشه، سیر، یونجه، ذرت، جو، گندم. در قسمت باغات هم محصولات زردآلو الان خیلی خوب جواب داده، زردآلوی اصلاح شده میکارن، انار میکارن، توت، انجیر، انگور، تقریبا محصولات سردسیری رو جواب میده. خب روستای اسفندیار یه روستای تاریخیه و قدمتش شاید به پیش از اسلام و دورانی که زرتشتی بودن برمیگرده. شواهدی هم هست که این موضوع رو ثابت میکنه. یکیش قله به نام چاه کافرون که مثل زرتشتی‌ها قدیم اونجا اجساد رو دفن میکردن و مراسم سده که مثل بسیار از جاهای ایران اینجا هم مراسم سده داریم. مراسم سده به این صورت هستش که در 10 بهمن یعنی 50 روز به نوروز مردم میرن به صحرا و هیزم میارن، خار و خاشاک میان و یک حالت تپه مانندی درست میکنن، آتیش میزنن و دورش رقص و پایکوبی و اشعار مختلفی میخونن. یه شعری هم ما داریم میگیم سده 100 به قله، 20 به فله، 50 به نوروز. 100 به قله یعنی 100 روز مونده به برداشت گندم، 20 به فله هم یعنی 20 روز به فصل زایش گوسفندان که فله همون شیر آغوز هست که با شیر معمول قاطی میکنن و یه حالت تقریبا به شکل ماست در میاد و خیلی شیرین و خوشمزه است. این سنگی که میبینید سنگ آسیابه. این سنگا رو زمان قدیم از اطراف می آوردن، مثلا شاید 10-12 کیلومتر فاصله داشته با اینجا. یک گروهی از مردم میرفتن و اینو میتراشیدن به همین شکل دایره درش می آوردن و یه چوبی میذاشتن وسطش که بتونن بیارنش. چون این سنگ خیلی برای مردم مهم بوده، نقش اساسی داشته، مردم میرفتن به استقبال اون گروهی که این سنگو دارن میارن و براشون
شیرینی می‌بردن، خوراکی می‌بردن و با یک حالت خیلی باشکوهی ازشون استقبال می‌کردن، چون آسیاب خیلی برای مردم مهم بوده. همچین منظره ای رو کمتر جایی میشه ببینی و کمتر موقعی از سال این شکلی میشه. ابر و نور خورشید و این درخت‌ها و صدای آب و بی‌نظیره. خب بریم به عمق قنات اسفندیار. کامل داخل سنگ کنده شده. این جالبه. قدمت زیادی هم ندارم اونطور که آقای امیری گفتن، ولی ببینید چی کار کردن. قسمت ببینید چشمه زیرزمینی، از این طرف باز رفتن جلوتر. این قسمتی که میبینید یه مقدار خیلی کمی آب میاد، احتمال خیلی زیاد اون قدیم یه چشمه بوده اون اول که از طریق همون کندن اومدن این لایه آبدار رو پیدا کردن، یواش یواش از هم هر جایی بوده اومدن جلو این قنات رو کندن. این سرچشمه قنات روستای اسفندیار 300 متر توی دل کوه اومدیم، توی این سنگا کندن و رسیدن به این سرچشمه، از دل کوه میره بیرون. خدای شکر. عالی. اومدیم بیرون دیگه از قنات، بریم به سمت اسفندیار. آقایون خسته نباشید همگی. صبح زود بلند شدیم با آقای امیری، اومدیم سمت پشت تقریبا میشه اسفندیار، داریم میریم کویر پروده. منتظر یکی از دوستان هستیم. این جایی هست که توی این مسیر میتونیم بریم ببینیم کویر پروده، پناهگاه حیات وحش، پشت سیاه و گسل نایبند. هوا هم ابریه. صبح بلند شدیم طلوع بگیریم ولی فعلا ابریه. به نام خدا، محلی رو که همکنون شما ملاحظه میکنین دهانه آتشفشانی پشت سیاه هست. البته 3 تا دهانه آتشفشانی داره که این یکی از اوناست و اینا در 2.5 میلیون سال پیش در دوره کوارترنر تشکیل شده. این آتشفشان ها در جنوب روستای پیکو، جنوب غربی روستای پیکو به فاصله تقریبا 20 کیلومتری قرار گرفته. پوشیده از سنگ‌های آتشفشانی بازالت هست و از قدیم هم مردم به این منطقه میگن پشت سیاه. حالا بعضی جاها در رفته اصطلاحاً اسمی رو که براش به کار بردن به عنوان سرزمین سیاه، که این عبارت سرزمین سیاه از طرف ما پذیرفته نیست. جو سایت دهانه آتشفشانی یا پشت سیاه جزء 5 تا ژئوسایتی هست که در منطقه پیکو قرار داره و این 5 تا ژئوسایت باز خودش از ژئوسایت های ژئوپارک شهرستان طبس هست که اخیراً به ثبت جهانی
یونسکو رسیده. ژئوسایت های سمت پیکو رو میشه یکی همین دهانه آتشفشان و سرزمین پشت سیاه و بعد گسل نایبند هست، کویر پرورده هست، بدلندهای شرق روستای پیکو هست که شما میتونین تشریف بیارین و اینا رو بازدید بفرمایین. یک کپر هم اینجا درست کردم، اومدیم دیگه داخل خیلی باد میاد بیرون، نتونستیم صبحونه بخوریم دیگه، اومدیم اینجا آتش هم روشن کردن و یه صبحونه بخوریم بریم بقیه مسیر رو بریم ببینیم کجا داریم. در ادامه مسیر به چشمه آب سرد کنار گسل نایبند و بعد از اون چشمه آب گرم و رباط یا کاروانسرای آب گرم رسیدیم. این رباط نیز در ادامه مسیر کاروان رو از روستای نایبند به سمت دیهوک و فردوس قبل از روستای اسفندیار ساخته شده بوده که متاسفانه قسمت‌های زیادی از اون تخریب شده. تنوع زمینشناسی در این منطقه اینجا را جزو یکی از بکرترین و بی‌نظیرترین مناطق ایران کرده. سنگ‌های آتشفشانی، گسل نایبند، کویر پرورده و کوهستان‌های اطراف به خوبی این تنوع در یک محدوده جغرافیایی کوچک رو نشون میده. منظره‌ای که در مقابل دید شما هست اینجا بافت قدیمی و مزارع پلکانی قدیم روستای پیکو هست که بافت قدیم در اثر زلزله سال 57 تبس تخریب شد اینجا هم و در این روستا که حدود 60-70 خانوار بودن حدود 40 نفر متاسفانه کشته شدن و همونطور که شاهد هم هستین بعضی از درختای خرما خشک شده که در اثر کمبود آب هست. انشالله که بارانی بیاد و دوباره اینها احیا بشه. محلی رو که دوستان مشاهده میکنین در اصطلاح محلی روستای پیکو از توابع بخش دیهوک شهرستان تبس بهش میگن لون. کارکردهای یا کاربری های اینها برای استفاده دام و برای سکونت بوده. این محل قبلا برای دام استفاده میشده، البته از اینها برای سکونت هم گاهن استفاده میشه و توی روستای پیکو خیلی زیاد هست. یکی پایینی
کلا هم آغل و هم خود لون برای نگهداری دام استفاده بشونه. رسیدیم به پایان اولین قسمت از ویدیوهای خراسان جنوبی، استانی که به جرئت میتونم بگم شگفت زدم کرد. با این تعداد جاذبه و پتانسیل برای جذب گردشگر، ولی مثل خیلی از جاهای دیگه مورد کم لطفی قرار گرفته. امیدوارم که تونسته باشم شما رو به خوبی با این گوشه کوچیک از خراسان جنوبی آشنا کرده باشم. مثل همیشه ممنون میشم که با لایک کردن و گذاشتن نظرات از من برای ادامه این مسیر حمایت کنید. تا ویدیوهای بعدی از خراسان جنوبی آماده میشه، ویدیو قبل از بزرگترین مخزن آب ایران باستان رو میذارم بالای صفحه. اگر تماشا نکردید حتما اونم ببینید. بدرود.